مردم به خدا اگر فرزنداتون همون مکتب میبره این خیلی بیسواد شما رو تربیت میده تو عقل نمیگیره که 700 سماق از زندگی کردن نمیشه تو چه متخصصی اکا گوش کن من میدونم که یوتیوب کانالی که تو داری در یک ماه 500 تا 2,500 دلار فایده میبینی خب تگیجا از رحمانوف خودش میگه که ما قدرتی نداریم همه مردم جای کار بتیم تو باعث روبر کشور میبره دوام میکنی وای روسیه میرود آخه پرابلم حکومت اینجا پرابلم حکومت نیست و خودش همین کار ریشات که گرفتگی متخصص شعبه تشکیلی و کار با کادرهای دستگاه رئیس نوحیه مزد مهنت 783 سومونی. سلام علیکم آقای سلمان، خوب هستی؟ سلامت باشین، تشکر. آقای سلمان همه برنامه تا تماشا میکنید راستی یک سوال به میان میآید که چرا اگر طرفدار حکومت باشد گپی وی گوش نمیکنید یک زنه که دیگه برای چه دعوا کند من این طریق کردم و گوش میکنید میمونید سخن گیرد دو مرامت سخن که نمت را گوش میکنم بگم نفری برو بعد از همین روز که همون واقعا جوانمرد باشه به تأخیر گفتن من قدش کنم. من تحقیر نمیکنم. بفرمود صحبت که اینا میدان است. خب حاضر یک پیش همه من قبول کردن شما یاد سخن گفتید برادر عزیز لایک همونه کامنتر یا بشه که برای چی همین را طلب میکنی؟ با خاطری طلب میکنیم که همین نوار زیادتر پخش شود تا مردم زیادتر ببینن. مبارزه است، میدان مبارزه همی است. این گپ شما دروغ است. کامنتر و لایک شما برای پول است. کدام کامنتر یا پول میدست؟ ای شرم نمیدونی دروغ نمیگویی. اکا گوش کن. من میدونم که یوتیوب کانالی که تو داری در یک ماه 500 تا 2,500 دلار فایده میبینی. خب من دکازات میکنم که همین خیلی هست. هر یک کامنتر و لایکی که هر یک بعد یعنی بعد دیگه مشکل است. ما مشکلیش نگفتم. خب بگذار کار میکنم برادر عزیز. یک کامپیوتری که من دارم پیشم استفاده میبرم چند پول است میدونی؟ ما چیکار دارم؟ نه یک کامرایی که من پیش دوربین گپ میزنم چند پول است میدونی؟ آیا تو میخری یک کامرایی که من گپ زنم؟ یک لامپایی که در پیش من ایستاده است میدونی چند پول است؟ یک میکروفونی که من استفاده میبرم چند پول است؟ آیا یک نفر برو اومدی که گویی که برادر من همین استودیوی ترا من اینجا کرایه‌اش میتم همین استودیوی ترا من نمیدونم تلفنش میتم من ماهانه اینترنت میتم من کامپیوتر میتم تو برو مبارزه تبر آیا میکنین همین کارو مجبور هستیم که تو من پیدا بکنم یک منبر یک مفاد پیدا بکنم که تو استودیو ما جور بکنم تو استودیو ما درست بکنم تا مبارزه ما پیش برم این طبیعی است دیگه انا میرا بگردم ما بگردن میگیرم من هیچ شکی ندارم از این چیز من هیچ این کاری نمیکنم. خب بعد مسئله دیگه آقای سلمان خب این کارای شما این کاری که واسه شما همون خواهر را گوش کردید خواهر بود اپاودن همون گوش کردید خب همون کار شما مقصد شما چی بود که همون تو چندی که وای سیاست پس زند چی کند شما هوای قبول کردید تو رسمات شما زیاد شود شما همون گوش کردید تو دیگران را تای تنقید درآورید بعد اینکه وای روسیه میرود آخه پرابلم حکومت اینجا پرابلم حکومت نیست و خودش همین کار ریشات که گرفتگی اگر نرود در حکومت جای کار است یا حکومت جای کار تو به حیث کی میگی جای کاری است؟ به حیث رئیس کمیته زنها؟ من رئیس کمیته زنها خب بعد از جای کار است برای من بگو چند جای کاری است در حکومت؟ این مسئله شما نمیدونی برای چی دعوا داری؟ نمیدونی برای چی دعوا داری؟ نمیدونی تگیجا از رحمانوف خودش میگه که ما قدرتی نداریم همه مردم جای کار بتیم تو باعث روبر کشور میبره دعوا میکنی؟ باعث کی؟ رگه پی رحمانوف دروغ است پس تو میگی ما داریم جای کار؟ رحمانوف خودش میگه که آیا مردم ما کشوری نو تاسیسیم ما حالی نداریم تمام قوه کاری که تا همه مردم جای کار بتیم یعنی رحمانوف در صحبتاش میگه تو از رحمانوف بالاتری کجا گفته همون صحبت شده من در تمام نشستاش داد از این میزنه در تمام نشستاش دعوا از این میکنه یگام نشست دعوا هم کاری نیست یگام چیزام کاری نیست خب بیا در جای کاری است آیا یگام وزارت یگام کمیته یگام بخش را دیدی که نشستی مطبوعاتی کرده است و دعوت کرده است که در کمیته امنیت در وزارت کارهای داخلی در کمیته زنها شغل اهالت مهنت فلان بهمدان وزارت کارهای خارجی این میخواد جای کاری از همینجا
مسابقه رفته است، در همینجا انتخابات رفته است، کسی میخواد یوریست شوه بیوه یا پروکرور میشوه بیوه یا نمیدونم مرحمت همون سایت های وابسته شدگی با کمیته بیا تو برای من نشون بده کام سایت اگه است نشون بده سایت ما سایت میام با تو هولی بگو ادرس بگو آزمان یابم آزمان یابم آخه تو نمیدونی تو بگو همون سایت هایی که هست خودت معلومات نداری بگو کدام سایت چی نام داره من همون چیزا یابم من میگم گروه 24 سایت داره چی نام داره من میدونم تو دعوا داری کنی سایت بگو گروه 24 یک گروهی نمیشیدنی در نظرت میتوانم میشدنی تو برای من بگو کو کدام سایت من بزنم مثلا این 2011 شما هیچ کار نکردیم 2011 سایت بگو کدام سایت است جای کاری چند است بیا برای من بگو در کجا است حاضر من اینا من اعلام ها رو میخونم من شما میگم چیکار مثلا اینا میگیریم مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحیه درواز خب این آزمون اعلام کردگی مدیر شعبه تشکیلی و کار با کادرهای دستگاه خب مزد مهنت 1619 سومی خب این هست کو میگو که نیست کجا دست این هست کو چه نفهمی یه بار دیگه میگم این هست کو بخون همه گپا بخون بخون متخصص شعبه تشکیلی و کار با کادرهای دستگاه رئیس نوحیه مزد مهنت 783 سومونی 783 سومون میتونی زندگی رو پیش بری یک بیوزن 3 تا فرزند داره با 788 سومون آیا میتونی زندگی رو پیش بری وای بیوزن ما مجبور حقیقی هستیم آخه آن همه که یک معاشی پدرت 700 سومون از من نمیدونم تو برادر بگم خواهر بگم زن بگم تو چی بگم مراجعت کنم برادری تو نیستم تو نمیدونم در جسم زن من تو چی بگم که معاش 700 سومون تو دوای جای کار داری همه تو جای کار کی میرود در 700 سوم کار میکنه کور دختر رحمان و بیاد 700 سوم کار کنه آزاده رحمان میاد 700 سوم کار کنه گوش کن تو هم دختر رحمان و اویلای رحمان دیگه تو کار نداری نه برای من بگو که آماده هستی که همو بیاد در همینجا کار کنه تو گوش کن تو هم یک لحظه همین اویلای رحمان فهمی نه آخه یک زنی مهاجر زن میگه او را سیاست مجبور نکرده است 700 سوم معاشای برای کار کنه آماده است که رستمی رحمانوف از ها بالا بفرویه را در هم معاش 700 سوم کار بکنه آیا لامبورگینی گرفته میتونه پس لدی مدل لکسوس خطی میگرده بی ام وی که 2021 از نه برآمده است میتونه گشته با 720 سومون او پس معاشای او برای چی $100,000 است برای چی $200,000 ماشین دارن برای چی این ماشینا از کجا است پس یک شهردار دوشنبه چند قدر معاش داره نمیدونید رقم تلفنش ندارم زنگ رقم تلفنش نداری پس این ماشینا از کدام حساب است برای او من ماشینای ودا چیکار دارم پس چرا گپ سری علم نیست گپ سری غارت بودجه کشور ای بسود آن همین زن برای چی مهاجر است برای که بودجه کشور درها بالا غارت شده است میفهمی تو کم ترک اگر عقل داشته باشه که همین گپی مرا گوش کنی من برای چی دعوا دارم به خاطری که رستمی رحمانوف میلیون ها دلار غارت میکنه آزاده رحمان همچنین شاروخ سعیدوف همچنین خودی رحمانوف همچنین نویره و اویره و کویره و همینا بودجه کشور غارت میکنن این ای بیوزن این یک زنی مهاجر ده معاش 700 تومان برای در فلان جا کادر شوه کار بکنه تو با کدام رود 700 تومان معاش میگی با کدام رود یک گپای میزنی آخه هم برنامه میگو برنامه خود همش یک ایگو انگیزی یک بگذار این تو برنامه مرا کنار بگذار تو همین مسئله مرا بگو 750 تومان تو میری کار میکنی من 750 تومان در کار کیسم چند فرزند داری؟ فرزند یک تا یک فرزند داری زن داری یا که هم فرزند آسمان اومده است چند سو معاش میگیری 700 سو معاش میگیری همسر داری فرزند داری و خودت سه کس در 3 سال چند بار لباس میپوشی یک بار در 3 سال ها در من در 1 سال 3 بار لباس کوی حساب کن یک 700 سو تو در لباس استفاده میبری در غذای گوشت میخری لااقل گوشت با خاطری که عقلت کمتر است و خاطری گوشت نمیخری 700 معاش داری گوشت نمیخری با خاطر ما توصیه میکنم که یک کم گوشت گاو بخور کم عقل زیاد شوه که تو فرق بکنی 700 معاش مردم دعوت به جای کار داری بسیار خوردگی به یک
جای گاو شدگی رفتگی نه او برعکسه، او خود در نظرت میتواده، تو خود ای پستی بالا را نمیبینی. تا ای پستی بالا را ما ای بالا پستی را دیدم به حالت میخندم. ما راستی به حال تو میخندم برای یک کسل روحی شدگی. الان میکنه که مردم ماشین دارن تو ماشین نداری. ما دارم، ما شکر خدا همه چی دارم، ما شکر خدا از تو بهتر زندگی دارم، از همین تو بهتر به خدا قسم زندگی دارم، گارانتی میتم 1000%. نه به خدا میگی کو به خدا میگم قد دروغ میگم خدا را من با تمام مسئولیت میگم از تو بهتر زندگی دارم. من با تمام مسئولیت میگم که تو 100% من بهتر زندگی. چیکاره ای؟ حکومت کار میکنه. چیکار میکنی؟ چیکار داری؟ نه چیکار میکنی؟ نه کار من بگو که تو چند قچی دارایی داری، من برات میگم چیکار میکنی؟ خود چیکار داری کاری من داری؟ نه چیکار در کدام من نمیگم این مینا بگو که در فلان شعبه عموما در کدام بخش چیزی کار میکنی؟ متخصصی پیشبرنده شعبه معارف. با خدا قسم اگر در معارف تو باری متخصص باشه من گذشتم از بحر معارف. مردم به خدا اگر فرزنداتون همون مکتب میبره این هم خیلی بیسوادا شما رو تربیت میده، تو عقل نمیگیره کی 700 سماق از زندگی کردن نمیشه، تو چه متخصصی؟